شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کار بسیار زیبای دیگه، یک موتیف بسیار زیبا که میتونید از اون به عنوان زیر لیوانی استفاده کنید، یا اینکه این دوتا موتیف رو روی همدیگه قرار بدید و هنگامی که دارید پای پیکوت ها رو میبافید با همدیگه ببافید و اون رو تبدیل کنید به یک دستگیره گرد بسیار زیبا. البته میتونید با کنار هم قرار دادن موتیف ها بست هایی رو اینجا بزنید و به تعداد ببافید و یک رومیزی گرد بسیار زیبایی هم داشته باشید. درباره نخ این کار بگم، من این کار رو با کانوای چلس بافتم، قلاب شماره 3 میل که اندازه این کار قطرش برای من 15 سانتی متر شده، یا ایستایی خوبی هم داره. ولی میتونید با نخ‌های مختلف ببافید، بسته به ضخامت کامواتون خب اندازه کارتون هم تغییر میکنه. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که اگه از ویدیو خوشت اومد اون رو لایک کن و سابسکرایب هم یادت نره. برای شروع بافت ابتدا میایم یک حلقه جادویی میبافیم به هر روشی که میزنید و یک زنجیره میزنم. کارم رو اینجا فیکسش میکنم و در ادامه یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره دیگه میزنم برای فاصله و ادامه میدم. شروع به بافت پایه بلند میکنم، یک زنجیره فاصله. به این ترتیب اون رو ادامه میدم. پس شد 1 2 3 4 5. باید ما اون رو 10 مرتبه درون این حلقه تکرار کنیم، یعنی 10 تا پایه بلند میبافیم که بینشون یک زنجیره فاصله هست. فاصله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. در ادامه نخ حلقه رو میام میکشم. ما ابتدای رج یک پایه کوتاه 2 زنجیره داشتیم، میایم روی زنجیره اولش یک پایه بست میزنیم اینجا. به این صورت نخ حلقه رو هم خوب میکشیم، یک زنجیره اینجا دیگه نخ رو کاتش میکنیم. به این صورت نخ رو میبریم پشت بافت و اون رو پنهون میکنیم. شروع رج بعدی با رنگ دوممون بافت رو ادامه میدیم. باشه سر قلابمون نخمون میایم از درون یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و یک پایه کوتاه میبافیم. اینجا یک زنجیره میزنم، وارد فضای زنجیره‌ای بعد میشم و یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند، یک زنجیره، یک بار دیگه هم تکرار میکنم، یک پایه بلند، یک زنجیره. یعنی روی یک پایه من 3 تا پایه بلند بافتم که بینشون یک زنجیره فاصله هست و در فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، اون رو تکرار میکنم. میام در فضای بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، 3 بار تکرار در همین فضا. یک پایه بلند، یک زنجیره و پایه بلند سوم، یک زنجیره هم فاصله میدم. میام در فضای بعد یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره فاصله میدم. الگو رو تکرار میکنم. در نهایت باید 5 تا از این گلبرگ ها من داشته باشم. به این صورت رج رو که به انتها رسوندم، یه دونه زنجیره آخر رو زدم و میام روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم یک پایه بست میزنم. برای شروع رج بعدی باز هم با همین رنگ ادامه میدم، با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم و میام روی این 3 تا پایه بلند تا قرار هست باف انجام بدم. روی اولین پایه بلند یک پایه متوسط میبافم، یک زنجیره میزنم. میام روی پایه بلند دوم، اینجا یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بست میزنم و 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم و در ادامه میام اینجا یک زنجیره میزنم. میام روی پایه بلند سوم این دسته یک پایه متوسط میبافم به این صورت و
در ادامه حالا میام در فضای زنجیره‌ای قبل از این پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم. تو فضای زنجیره‌ای بعد از پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه میبافم. میام روی پایه بلند یک پایه متوسط یک زنجیره. روی پایه بلند دوم یک پایه بلند 3 زنجیره. روی همون پایه یک پایه بست میزنم و 3 زنجیره همونجا یک پایه بلند میبافم. یک زنجیره میزنم روی پایه بلند بعدی یک پایه متوسط. در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه. فضای زنجیره‌ای بعد از کوتاه هم یک پایه کوتاه میبافم و به این ترتیب من الان 2 تا گلبرگ رو کامل کردم. اون رو ادامه میدم. خب به این صورت من بافت رو گلبرگ ها رو انجام دادم. گلبرگ آخر رو هم پایه متوسطش رو که بافتم میام توی فضای زنجیره‌ای بعد یک پایه کوتاه میبافم. توی فضای بعد از این کوتاه هم که ما بست زده بودیم ابتدای کار، اینجا میام یک پایه کوتاه میبافم و روی پایه متوسط یک پایه بست میزنم. یک زنجیره نخ رو اینجا کاتش میکنم. این شکل بافتمون هست که اضافه نخ رو حالا میتونیم ببریم پشت بافت بچرخونیم. میتونید با سوزن همون کار رو انجام بدید و این نخ ها رو تمیزکاریش رو انجام بدید. این میشه شکل بافتمون تا به اینجای کار. خب برای شروع رج بعدی با رنگ سبز بافتمون رو از روی یکی از این گلبرگ ها قرار هست شروع کنیم. ببینید ما اینجا یک فضای زنجیره‌ای اینجا داریم، یک فضای زنجیره‌ای هم اینجا. ابتدا روی این فضای زنجیره‌ای روی اولین زنجیره‌ای که زده بودیم میایم، اجازه بدید که نخ روی قلابم باشه، بافت رو شروع میکنیم. پس روی اولین زنجیره‌ای که اینجا داشتیم میام یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. زنجیره بعدی 1 2 3 روی زنجیره سومش یک پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم. حالا میام این 2 تا پایه کوتاهی که اینجا داشتم بین این 2 تا پایه کوتاه وارد میشم، نخم کشیده تر، با 3 تا پایه بلند نیمه، یعنی مرحله آخرش رو نگه میدارم نمیبافم. به این صورت تو 2 مرحله 2 تا یکی میکنم، 1 و 2. به این صورت یک خوشه بافتم. ادامه میدم 3 زنجیره میزنم. باز میرسم به این زنجیره هایی که داشتیم، 1 2 3. روی اولین زنجیره از این سمت یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. زنجیره های بعدی روی زنجیره سوم یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم و 3 زنجیره میزنم. میام بین این 2 تا پایه کوتاه که اینجا بافتم 3 بار پایه بلندی که به صورت نیمه میبافم، 2 و 3. توی 2 مرحله اون رو میبافم به این صورت و 3 زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم. روی زنجیره اول یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. زنجیره بعدی زنجیره سومش یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و وارد بین این 2 تا پایه میشم و یک خوشه هم اونجا میبافم. در کل من باید 5 تا خوشه بافته باشم دور تا دور کارم. به آخر رج که رسیدم میام روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم یک پایه بست میزنم، یک زنجیره نخ رو اینجا کاتش میکنم. این میشه شکل بافتمون تا به اینجای کار. این هم که پشت بافتمون هست، این روی بافت. خب برای شروع رج بعدی
میایم از فضای 3 زنجیره‌ای بین این 2 تا پایه کوتاهی که بافتیم نخ رو اینجا میایم وصلش میکنیم و به این صورت 1 2 3 زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند و میایم پایه بلند میبافیم 1 2 و 3 که با اون 3 تا زنجیره شروع رج روی هم بشه 4 تا پایه بلند. وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم، ادامه میدم، 4 تا پایه بلند هم درون همین فضا میبافم به این ترتیب. این الگو رو ادامه میدم. خوشه رها میشه، فقط در فضاهای زنجیره‌ای هست که ما بافت میزنیم. در اجازه بدید هر کدوم از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و 4 تا پایه بلند میبافیم و این الگو رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. خب به این صورت تو هر فضا 4 تا پایه بلند میبافیم و اون رو کامل میکنیم. خب به آخر رج که رسیدم میخوام بست آخر رو بزنم. ببینید این زنجیره شروع رجه، به این کار ندارم. میام روی پایه بلند اولی که بافتیم به این صورت قلاب رو از پشت وارد میکنم، گندمیش رو میگیرم و یک پایه بسته از پشت میبافم. خب به این صورت و حالا بافت رو ادامه میدم. من اینجا میخوام با یک بست میام روی همین بافت، همین پایه اولی که الان روش بسته از پشت بافتم. خب به این صورت اینجا 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه متوسط و کنارش یک پایه متوسط دیگه، یعنی 2 تا پایه متوسط یک جا بافتم. ادامه میدم از پایه بعد یک روی پایه هم پایه متوسط دارم میبافم. 1 2 3 و 4. پایه بعد رو افزایش میدم و 2 تا پایه متوسط یک جا میبافم. ادامه میدم 4 تا پایه تک میبافم، یعنی 4 تا پایه متوسط رو 4 پایه. پایه بعدی جفت میبافم 1 و 2. آخر رج که رسیدم تو یک پایه 2 تا پایه بافتم، حالا روی 4 تا پایه بعد باید 4 تا پایه متوسط ببافم 3 و این زنجیره‌ای که ابتدای رج زده بودیم رج قبل یک پایه متوسط هم اینجا، بس در کل من 4 تا پایه بافتم. حالا رج آخر رو میخوام بزنم، باز هم قلاب رو در میارم، میام روی اولین پایه متوسطی که بافتیم، به اون زنجیره ها کار ندارم، روی اولین پایه متوسط قلاب رو به این صورت وارد میکنم و یک پایه بسته از پشت کار میزنم به این صورت. حالا برای شروع رج من الان میخوام رج این حاشیه رو برم با پایه پیکوت، ولی شما میتونید اگه بخواید کارتون بزرگتر بشه یه چند رج اون رو ادامه بدید. روی همین پایه لوپ پشتی رو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و تکرار میکنم روی 3 تا پایه بعد. پس این 1 فقط لوپ پشتی رو میگیرم، 2 3 عذرخواهی میکنم نخم گره داشت و 4 و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم. این 2 تا نخ این پایین رو میگیرم، با یک بست اون رو تبدیل میکنم به پایه پیکوت. ادامه میدم لوپ پشتی 4 تا پایه بعد 1 2 3 4 3 زنجیره میزنم، 2 تا نخ پایه کوتاه رو میگیرم و یک پایه پیکوت، 4 پایه کوتاه میبافم، 2 3 و 4 3 زنجیره میزنم، با یک بست اون رو تبدیل میکنم به پایه پیکوت. به این ترتیب اون رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم.
خب به آخر رج که رسیدم، پیکوت آخر رو بافتم، 3 تا پای کوتاه بافتم. روی اولین پایه میام 1 پایه بست میزنم و اینجا 3 زنجیره میبافم. اون رو تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. نخ رو میگیرم به این صورت، پای پیکوت آخر این قسمت. حالا با 2 تا بست دیگه کار رو میبرم جلو. اینجا میام 1 تعداد زنجیره میزنم، حالا 10 تا اینطورا. میام همونجا ابتدا این نخ این پایه رو میگیرم به این صورت، 1 پایه بست هم اینجا میبافم به این صورت. خب و نخ رو قطعش میکنم، اضافه نخ رو میبرم پشت بافتم و اون رو پنهونش. این صورت دوستان من این موتیف دستگیری بسیار زیبا رو که اتمام رسوندم. همونطور که گفتم میتونید موتیف ها رو کنار همدیگه به این صورت اتصال بدید و به تعداد ببافید، یک دایره بسیار زیبا داشته باشید و یک حاشیه تا یه رومیزی یا یک پادری فوق‌العاده هم بهتون بده. یا اینکه مثل من از اون به عنوان دستگیره استفاده کنید. پشت بافت رو میتونید یک گرد بافی داشته باشید، پشت بافت بزنید، یا اینکه نه مثل خود همین یه دونه ببافید، هنگام بافت پیکوت ها اتصال بدید، و یا اینکه پشت بافت رو پارچه بزنید. دیگه این سلیقه‌ای هستش. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.